می رسد روزی که ما را مرگ مهمان می شود. خانه آباد ما آن روز ویران می شود. چون بگردد جان ما آن روز به فرمان خدا، در سری بالین ما آن روز فیغان سر می شود. سلام ای یار و دوستانم، سلام ای مادر جانم، بخوان این نامه ای من را که در ملک غریبانم. آمدم از پس روزگار، برای دور برای کار، شب و روز در غمت هستم. چه حال داری مادر غمدار؟ ایا مادر، ایا مادر ببخشا تو که امروز من سفر کردم. جدا از تو و از دادر جداگی از پدر کردم. ایا ای خلق نامدارم، ایا خلق مسلمانم، بگیرید این جسم بی جان، برید بر ده هوشیارم. که بیند مادری غمدار این جسم فرزندی بی جان، به دیدارش بگوید او الوداع ای مادری گریان. نصیبی من نبود از توی، این خواست خالق من است. دعا کن مادری جانم، بر دعایت قبرم روشن است. ببخش فرزند بی عقلت که تو را نادیده رفتم. در وقت جان سپاری ام مادر مادر می گفتم. الوداع ای مادری جانان، دیدار ما در قیامت است. بگفتم با لطف یزدان حیات مثل روایت است. مکن گریه مادر از قفایم، امانت بودم بر تو از خدایم. که دارم یک خواهش تنها از تو، دعایم کن دعایم.